لغت تایپ از قرن 15 آمد تو غرب که آقای گوتنبرگ آمد تایپ ستینگ رو ابداع کرد. آلفابتاشون رو یه تغییراتی دادن که با این تایپ ستینگ در واقع هارمونی داشته باشه. بعد به اینا لغت فرنگی تایپ رو گذاشتن که ما میگیم حروف چاپی، حروف مووبله که میشه جابجاش بکنی. خب وقتی که با اون سیستم شما یک تایتلی رو مینویسین، یک فواصل اضافی هست که زائیده اون سیستم تایپ ستینگیه که آقای گوتنبرگ ابداع کرد. تایپوگرافرها میان با دست این فاصله ها رو کوچیک‌تر که لغت فرم بگیره و خواناتر بشه. اینجا آمدن یک کاری کردن که فرم خوبی داشت، منتها دیگه خوانایی از بین رفت. کتاب‌هایی در آمد تو ایران که شما عنوانشو نمیتونی بخونی. خب اصلا کار غلطیه، ولو که خیلی زیبا باشه. شما هر اثر گرافیک بد یا خوبی در دنیا که میبینید یک همنشینی تصویر هست و حروف، که حالا این حروف رو کسی که در فرنگ انجام میده بهش میگن تایپوگرافر. ولی اینجا یه جوری شد مثل که آقا یک پدیده جدیدیه به اسم تایپوگرافی. دیدید مثلا بستنیه نمیدونم چی میاد تایپوگرافی، آقا تایپوگرافی. درست که این از قدیم بوده، یعنی تمام آثار گرافیک بد یا خوب دنیا میبینی یک تصویریه، گوشش یک نوشته هست. از لحاظ ارتباطی شما یک تصویری رو که میبینید ممکنه یک برداشت بکنید، همکارتون یه برداشت دیگه بکنه، ولی برای که تکلیف معلوم بشه یک لغت نوشتاری هست که آقا این مربوط میشه به مثلا بینال فلان. این کار ارتباطیه دیگه. خب عده‌ای آمدن، یک آقایی به اسم نولسون، یه طور اسمی که این آمد تو غرب، که اولا غربی ها میگن این دیوونه است، آمد یک کارای شخصی با حروف کرد، جابجایی هایی و یعنی شکست همه این چیزها رو. منتها همون آدم وقتی برای سینمای هند پوستر میده، پوستر هندی میکشه، منتها به عنوان علاقه خودش که هیچ وقت در آثار ارتباطیش منعکس نشد نمایشگاهی گذاشت و اینا، که بعد یه جوان تو ایران آمدن برای یه کار ارتباطی همین کارا رو کردن. یعنی حروفی که برای خوندنه یه جوری کردن که نشه بخونیش، و این یک ضایعه‌ای بود توی گرافیک ایران که به وجود آمد که نوشتر طوری بنویسی که خونده نشه. ما در هر صورت برای انتقال پیام نوشتاری یا استفاده از حروف چاپی یا تایپ، یا استفاده از خط که فرنگی میگه کالیگرافی، استفاده از حروف چاپی که میگه تایپوگرافی، استفاده از خطاطی که یه شغل و هنر والاییه میگه کالیگرافی، به اون هیچ وقت نمیگه تایپوگرافی. و یه وقتا شما ممکنه خط رو توی پوستر یا حالا جای دیگه
در حد یادداشتی که برای دوستت میذاری که نگاه خوشنویسی نداره، که فرنگی میگه هند لترینگ یا اسکریپت. ما نوع دیگری نداریم. یه نوع هم هست که ما میشینیم حروف رو طراحی میکنیم. فرض کنیم عنوان مجله تماشا، این خب نه تایپه، نه کالیگرافیه، نه هند لترینگه، بلکه این لغت تماشا رو ما دیزاین کردیم که معمولا برای عنوانها یا مسترهت ها این کارا رو میکنه. مهارت طراح در اینه که برای انتقال این مفهوم از کدوم از اینا استفاده بکنه. ولی در همه این شرایط حروف باید خونده بشه. اگه خونده نشه میشه نقاشی خط.